تو این ویدیو درباره هند حرف میزنیم، درباره تاریخش، درباره جغرافیش خورده، درباره جامعهش و درباره رابطش با ایران و دوره استعمارش صحبت میکنیم. مختصر و مفید. هند کشوری که در جنگ‌های جهانی اول و دوم میلیونی مشارکت داشت. مشارکت هم نه به میل خودش بلکه مشارکت اتوماتیک داشت، چون یه جزئی بود از امپراتوری انگلستان و باید سرباز میفرستاد برای جنگی که انگلیس داره توش میجنگه با آلمان. آخرش هم واقعا معلوم نیست اگر جنگ جهانی نبود که انگلیس رو انقدر ضعیف کنه کی هند میتونست مستقل بشه. انگلیس جنگو برد ولی دیگه اون چیزی که ازش مونده بود توان مستعمره‌داری در اطراف دنیا رو نداشت. دنیا هم عوض شده بود، دنیای استعمار و مستعمره‌داری اینا دیگه داشت تمام میشد. صدای استقلال طلبی هندی ها هم مثل تقریبا همه 100 سال قبلش بلند بود، بلندتر از همیشه بود و هند خلاصه در نیمه دوم قرن 20 کشور مستقلی شد. یعنی در 1947 دو تا کشور تازه در نقشه دنیا و در غرب آسیا متولد شدند. در واقع اینجا دو تا کشور تازه متولد شدند: پاکستان و هند. پاکستان حالا کاملا تازه بود، یعنی از دل هند آمده بود بیرون، مسلموناشو شدن یه کشور پاکستان. اما هند کشور تازه‌ای بود به این معنی که استقلالش تازه بود، ولی خب اون شبه قاره عظیم قرنها و هزاره هاست که اونجاست و تاریخ خیلی غنی هم داره، هم امپراتوری‌های بزرگ و قدرتمندی داشته و همین که از نظر فرهنگی خیلی مشارکت داشته در ساختن فرهنگ مشترک بشری. یه دین‌های مهمی مثل بودایی، مثل هندو و دین‌های دیگه اینجا شکل گرفتن. یک سنت‌های فلسفی و معنوی هندی بودن که خیلی نقش داشتن در شکل دادن به نگاه بشر اصلا به دنیا. برای همین برای همه دنیا جای جالبیه هند. برای ما هم مضاعف جالبه به خاطر اینکه قرنها هند همسایه ایران بوده، هم رابطه تجاری و سیاسی داشته با ایران، هم رابطه جنگ و اشغال و اینها بوده و هم تبادلات فرهنگی خیلی زیاد. در طول دوره مدرن هم و در همین قرن 20 هم رابطه جالبی بوده. از یه طرف باز رقابت منطقه‌ای بوده، گاهی در زمین افغانستان و پاکستان و اینا در حکومت‌های مختلف. از یه طرف هم روابط تجاری و مشارکت‌های سیاسی بوده، مثلا در تأسیس جنبش غیر متعهدها که هند و ایران هر دو از بنیانگذاراش بودن. یک کشورهایی که در جنگ سرد می‌خواستن نه به بلوک شرق متحد بشن نه به آمریکا متحد باشن، اینا جنبش غیر متعهدها رو درست کرده بودن. اینا حالا قصه های بعده، یه وقتی شاید به اینا هم رسیدیم. تو این ویدیو میخوایم یه نگاه اولیه‌ای بکنیم به هند. نگاه اولمونه میخوایم ببینیم تو نیم ساعت 40 دقیقه یا یه خورده بیشتر چقدر میشه از تاریخ این سرزمین یاد گرفت. بسیار هم داستان جالبی داره. در واقع میخوایم داستان این چند هزار سال و این 1 میلیارد و چند صد میلیون نفر جمعیت و این 72 ملت رو ببینیم که چیه. 72 ملت نه، 72 مذهب رو 72 مذهب رو ببینیم که چیه. هند رو روی نقشه دقت کردین بهش تا حالا. هند یک شبه قاره عظیمیه از 3 طرف در محاصره کوه و دریا. از بالاشه که فقط یه تماس‌هایی میتونه با خارج داشته باشه و واقعا هم تماس‌های اولیه هند با جهان خارج از همین شمال غربی و شمال شرقی بوده. از رو نقشه هم مشخصه چرا. از بقیه طرفا اقیانوسه یا کوههای خیلی بلنده، خیلی خیلی بلندی. تاریخ هند هم مثل هر جای دیگه روی جغرافیای هند بنا شده دیگه. یعنی جغرافیای هندو که نگاه کنی مشخص میشه که چه نقشی داشته روی شکل گیری این کشور و این جامعه. بر همین اصلا یه نگاه اول بذار به جغرافیاش بکنیم. مثلا این طرفش رو ببینین، کوههای شمال و شمال شرقی هند، مخصوصا کوههای بلند هیمالایا که خیلی از بلندترین قله‌های دنیا از جمله اورست تو همین منطقه هستن. هیمالایا بزرگترین بخشش تو هنده. الان یه درگیریایی میشه بین هند و چین در این منطقه، خبر شما میشنویم و البته سابقش هم هست، سابقه تاریخی هم داره. ولی در طول تاریخ هیمالایا با این کوههای صعب العبور یک مرز طبیعی محکم ساخته بود برای هند
که کسی نمیتونست ازش رد بشه و حمله کنه. و البته همین هیمالایا یک منبع مهم بود برای تأمین آب. یک رودخانه‌های مهمی از همین کوه‌ها سرچشمه میگیرن. یا در شمال غربی که ما دره‌های رودخانه‌های ایندوس و گنگ رو داریم، جایی که تمدن‌های اولیه از اولین تمدن‌های بشری اینجا شکل گرفتن. این رودخانه‌های پرآب زمین‌های حاصلخیزی درست کردن و هزاران سال توش دارن کشاورزی میکنن. آب در دسترس بوده، زمین حاصلخیز بوده، وسعت عجیبی همین منطقه داشته، برای همین خیلی خیلی پرجمعیت شده. مخصوصا همین بخش‌های شمالی هند خیلی پرجمعیتن. بعد در همین شمال اون کوه‌ها هست، این رودخانه‌های پرآب و دره‌های مهم هست. از اون طرف در همین شمال غربی یک صحرای بزرگم هند داره. یا این ورتر رو نگاه کنیم، سر تا سر شرق و جنوب و غرب هند یک خط ساحلی گسترده‌ای هست، طولانی هست که باعث شده یک امکان خوبی به وجود بیاد برای تجارت. همین تجارت‌های ساحلی، همین رفت و آمد با خارجی‌ها هم طبعاً تأثیر فرهنگی داشته روی مناطق ساحلی هند و همونطوری که بعداً می‌بینیم روی تاریخ هند. یا مثلا هنوز تو جغرافی هستیم، بادهای موسمی، مونسون، این هم یه مشخصه هند هستن. بارانهای موسمی که هم خاک رو مناسب میکنن، حاصل خیز میکنن برای کشاورزی، هم از اون طرف خب باعث خرابی میشن، باعث سیل میشن، خرابی‌های خیلی زیاد به وجود میارن. خلاصه خیلی کشور جالب و متنوعی از نظر اقلیمی و آب و هوایی و خیلی هم جای مناسبی بوده همیشه برای زندگی. بر همین هم از اون جاهای اولی در دنیاست که توش تمدن شهری شکل گرفته. تمدن دره سند تمدن خیلی مهمیه در تاریخ بشر که فاصلش با زمان مسیح از فاصله ما با زمان مسیح بیشتره. از قدیمی ترین تمدن هایی که ما میشناسیم، شاید قدیمی ترین تمدن باشه. تمدنی با خط خودشون، خطی که البته ما هنوز نمیتونیم بخونیم ولی میدونیم که خط داشتن، خط خودشونو داشتن، مینوشتن، سیستم شهری داشتن، جامعه داشتن و بعد یه جایی 1500 سال قبل از میلاد مسیح از بین رفتن. شکلگیریشون گفتم خیلی زودتر بوده ولی اونجاها احتمالاً از بین رفتن، کلاً هم محو شدن، یا به دست طبیعت، یا با تغییرات آب و هوایی اقلیمی، یا با رشد جمعیت و کم اومدن منابع و اینا، یا با مریضی همه‌گیری، یا مثلا یه ترکیبی از اینا بوده. جامعه ضعیف شده، بعد یه حمله خارجی مثلا کارش رو ساخته، یه انسان‌های از آسیای مرکزی آمدن جاشون، ولی اینجا بوده. تمدن دره سند یه جاهایی در غرب هند و پاکستان امروز بوده مکانش. صدها سال بعد از شکلگیری این تمدن، در حدود 10 قرن تا 15 قرن قبل از میلاد، که آریایی ها وارد هند میشن. البته اطلاعات ما دقیق نیست در این مورد، ولی خیلی ها اینطوری میگن که کم و بیش همزمان گروه‌هایی از آریایی ها از نواحی اطراف خزر مهاجرت کردن به سمت پایین. گروهیشون رفتن به شبه قاره هند، گروهیشون آمدن به ایران امروز. اونایی که آمدن ایران اهورامزدا و اوستایی و اینا شدن. اونایی که رفتن هند برهمایی و زبان سانسکریت و بعدم یک سری بنیانهای فرهنگی رو گذاشتن، جامعه ای ساختن که هنوز آثارش در جامعه هند هست، هم در باورهاشون، هم در توجه به درون و اینها، هم در سیستم اجتماعیشون. از 3500 سال پیش فکر کن، هنوز یک باورهای، یک شکل نگاهی به دنیا که اون موقع گذاشته شده هنوز هست در این سرزمین. سانسکریت اولیه رو اینها صحبت میکردن، متون مقدس اولیه هندویی رو اینا نوشتن، یک سیستمی برای جامعه اون روز هند بنیان گذاشتن که یه مقدارش واقعا تا همین امروز هست. یه مثال بخوام بزنیم، یه کار خیلی مهمی که اینا اون موقع کردن این بود که اونهایی رو که بومی هند بودن، اینا رو کردنشون یه طبقه پایین‌تر، گفتن اینا نجسن، ناپاکن. یه کارهایی بهشون میدادن که از نظرشون اینا کارهای پایین بود، کارهای چرک بود. بعضی از جامعه شناسا میگن این نظام طبقاتی کاستی که امروز در هند هست، این ریشش مال همون موقع است. نظام کاستی هند یک گروه بندی اجتماعی خیلی جدی و سفتیه. جامعه رو 4 تا گروه میکنه از بالا به پایین و بعد اونایی که هیچ کدوم اینا نیستن نجسن، ناپاکن. بعد این طبقه گروه اجتماعی چیزی هم نیست که شما بتونی عوضش بکنی، موروثیه. با طبقه دیگه ازدواج هم نمیتونی بکنی. حالا در طول سالها، دهه‌ها سعی کردن که اینو از بین ببرن، قانونگذاری، جنبش‌های حقوق مدنی اینا،
ولی همچنان یک معضل اجتماعی هست در جامعه هند. گاهی یه خبرایی میاد که واقعا حواسمون رو جمع میکنه که هند همچنان این گرفتاری رو داره ها. مثلا یکی کشته شد به خاطر اینکه در مقابل آدمایی از طبقه بالا غذا خورد. یکی جونش رو از دست داد به خاطر اینکه جلوی یه نفر از طبقات بالا پاشو انداخت رو پاش. یکی شنا کرد، گرفتن زدنش که چرا در مقابل ما شنا کردی، بی احترامی کردی. هست خلاصه بعضی وقتا این خبرها میشنویم. خلاصه ولی این که این نظام کاستی که امروز در هند هست، میگن بنیانش مال اون موقع است که یه گروه‌هایی از شمال خزر آمدن اینجا و بومیان هند رو اینطوری فرستادن به یک طبقه خیلی پایین. خودشون هم به ترتیب از بالا جاها رو پر کردن. پیشوایان مذهبیشون بالا، ارتشیاشون، جنگاورانشون رده بعدی، رده دوم نظامیاشون، بعدم رده بعدی هم تاجر و بازرگان و اینها. کاری به جزئیات اونش نداریم. مسئله اینه که اینا یک تمدن تازه و قوی درست کردن. کم کم از چند قرن قبل از میلاد در هند ما دیگه امپراتوری هایی داریم. حالا بعضیاشون هم بزرگترن، بعضیاشون هم قوی ترن، یه طوری که تقریبا همه شبه قاره هند رو میتونن بگیرن. خیلی شبه قاره بزرگی هم هست. یه امپراتوری های سلسله ماوریا امپایر، اینا بین سالهای 200 تا 326 قبل از میلاد میگن تشکیل شده. بعد از اینکه اسکندر آمد و امپراتوری هخامنشی سقوط کرد و اینا آمدن بیشتر هند و زیر پرچم خودشون بردن، یک نظام اداری بزرگی درست کردن، یه امپراتوری میگن همپایه امپراتوری روم، با این تفاوت جالب که چند تا مؤسسه اقتصادی خصوصی هم انگار اینجا در کنار دولت فعالیت میکنن. بگذاریم اینا کلی کاخ ساختن، معبد ساختن، کتابخونه ساختن، دانشگاه ساختن، هم ارتش قوی داشتن، هم در تجارت خوب بودن، با یونانیا تجارت میکردن، با رومیا تجارت میکردن. چی تجارت میکردن؟ تازه شروع کردن تجارت با روم دیگه، با اروپا دیگه. زنجبیل ببر، گشنیز ببر، ادویه ببر. از همون موقع هند منبع ادویه بوده برای دنیا، از قبل از میلاد مسیح. در زمان همین سلسله هم بود که بودا آمد، شاهزاده‌ای که پشت باز زد به قدرت و مال دنیا و شد بنیانگذار یک آیین جدیدی که الان بعد 2500 سال هنوز چند صد میلیون نفر قبولش دارن و دنبالش میکنن. اصلا امپراتوری بودایی شد یه زمانی، استراتژی پرهیز از خشونت در پیش گرفتن، مروج صلح شدن و بعدم شاید اصلا سر همین پرهیز از خشونت و اینا سرنگون شدن و جاشون امپراتوری های دیگه آمدن. خیلیشون هندو هستن و معابد و اینا میسازن، بعضیشون هم بودایی هستن و خلاصه قرنهای دوروبر میلاد مسیح اینطوری در هند میگذره. گاهی قدرت های منطقه‌ای و محلی، گاهی هم قدرت یکپارچه مرکزی، مخصوصا در شمال شبه قاره، تا میرسیم به قرنهای 4 و 5 میلادی. مثلا امپراتوری گوپتاها اینا به دورهشون میگن دوره طلایی هند. باز حکومت اینا البته بر شمال شبه قاره بود ولی خب یک پارچه بود. چرا اسم اینا رو میگیم؟ از خیلی‌ها میپریم. چرا اینا رو میگیم ازشون نمیپریم؟ اهمیت اینا در اینه که در دوره اینها هند از نظر علمی و فرهنگی خیلی پیشرفت کرد. در ریاضیات و نجوم و طب و هندویسم خیلی گسترده شد. ادبیات کلاسیک سانسکریت شکل گرفت. رونق گرفت هند، هم رونق فرهنگی و هم رونق نظامی. درباره چه دوره‌ای داریم حرف میزنیم؟ ما عادتمون اینجا اینطوریه که وقتی که در مورد یه جایی حرف میزنیم یه زوم اوت میکنیم، بقیه دنیا رو هم نگاه میکنیم دیگه. نقشه رو ببینیم اون موقعی که داریم میگیم اینجا این خبر رو هست، بقیه دنیا چه خبره. قرنهای اول بعد از میلادی، یعنی در ایران امپراتوری ساسانیه هنوز. در غرب ایران بیزانس رو داریم، امپراتوری روم شرقی. در اروپا هم که امپراتوری روم که عملاً همه دور مدیترانه رو داشت بر افتاده، الان یه قدرت‌های کوچکتری دارن حکومت میکنن. پس دیدیم تا اینجا که داستان هند اینطوریه که یه گروه‌هایی هستن دارن حکومت میکنن، زندگی میکنن اینا، بعد یه نیروی خارجی میاد معمولاً از شمال، عمدتاً از شمال غربی و قدرت رو میگیره. حالا اگه قدرتش زیاد باشه همه شبه قاره رو میگیره، اگه نه نیمه بالاییش رو میگیره در حکومت خودش. زلزله بعدی تاریخ هندم باز مال ورود یک گروه جدیده از همون شمال غربی، این بار گروهی که برای ما هم آشنا هستن. کیا؟
مسلمونا. کی؟ حدود قرن 8 میلادی. در حدود قرن 8 میلادی اسلام از سرزمین پاکستان و افغانستان امروز آمد و پنجاب و تا دل پاکستان امروز در واقع خودش رو رسوند تا کنار رود سند و کم کم اونجا یک عده‌ای مسلمون شدن. قرن 10 هم زمان غزنویان از خود سبکتکین تا سلطان محمود غزنوی، اینا دیگه جنگاوران مسلمانی بودن که راه هند رو باز کرده بودن و مدام حمله می‌کردن و از کابل و پنجاب و از سال 1005 میلادی اول قرن 11 تا 1027 میلادی که دوره حکومت سلطان محمود غزنویه 15 بار ایشون به شمال هند حمله کرد، هم برای غنایم و هم برای اینکه مسلمون کنن، هندوها رو مسلمون کنن، بودایی‌ها رو مسلمون کنن. و واقعا هم همینطوری اسلام داشت رشد میکرد اونجا، بودایی‌ها و هندوها کم میشدن و هم جمعیتشون کم میشد، هم آثار هندوها رو، معابد و اینها رو خیلی داشتن خراب میکردن و با این حمله هاشون البته هیچ حکومتی رو اونجا تثبیت نکردن، حالا یا نخواستن یا نتونستن، ولی مدام حمله کردن. که اینا مال قرن 10 و 11، یعنی هنوز اونایی که خیلی حمله میکنن میزنن میبرن تو اون منطقه نیامدن، هنوز به دوره مغول‌ها نرسیدیم. این دوره‌ای که یه چیز مهم دیگری هم که وصل میکنه ایران رو به هند، ابوریحان بیرونی که از اعجوبه‌های علمی تاریخ، سفرهای زیادی داشت ایشون به هند. یک کتابی هم نوشت به اسم تحقیق مال الهند. خیلی علاقه داشت، خیلی کنجکاوی کرد درباره تنوع فرهنگی در هند، درباره مذهب‌های مختلف، درباره نظام طبقاتی، درباره تاریخ سیاسی هند، درباره دوره طلایی همون گوپتاها که گفتیم درباره این نوشت. با فلاسفه هندی مثلا خیلی بحث و گفتگو کرد، سانسکریت یاد گرفت، یک کتابای مهمی رو ترجمه کرد انگار به عربی و خلاصه نقش مهمی داشت ایشون در تبادلات فرهنگی اون دوره و مشاهده هایی که داشته و نوشتهاش امروز هم یه مقدار منبع تحقیق هستن. بگذاریم اینجا داستان هنده و ما وقتی که تاریخ میخونیم میدونیم میرسیم به قرنهای 12 و 13 دیگه سر و کله مغول‌ها دیر یا زود پیدا میشه. در طول سالهای 1200 قرن 13 چند بار ژنرال های مختلف مغول از نواحی مختلف به هند حمله کردند. بعضیا موفق تر بودن، بعضیا کمتر موفق بودن و همزمان اسلام هم داره در هند گسترده میشه. در همین قرن 13 در 1206 مسلمانان دهلی رو گرفتن. اولین حکومت مسلمانان در هند به نام سلطنت مسلمانان بنیان گذاشته شد. دلی سلطنت. اسلام رسما بر یک جاهای زیادی از هند حاکم شد. با زور و اجبار از قرار معلوم مسلمون شدن خیلی از هندی ها در اون دوره. امروز هم اسلام هنوز یکی از دینهای بزرگ در هند. البته همه اینایی که در هند مسلمون شدن به زور نشدن. یه حاکمین مسلمونی هم داشتن که اهل خونریزی و تخریب و اینا نبودن و بعدن که اصلا قاطی شد اسلامی فرهنگ خارجی بود براشون، ولی بعدن که قاطی شد با فرهنگ هندی یک فرهنگ تلفیقی هندی اسلامی هم ساخته شد که از توش اتفاقا صوفی های خیلی مهمی در آمدن. شاید معروف ترینشون نظام الدین اولیا باشه، شاید، و صوفی های خیلی مهمی از این مکتب در آمدن. برای یک دوره چند قرنه‌ای باز دوباره حکومت واحد در هند نداریم. حکومت‌های تیکه تیکه داریم، واحدهای سیاسی کوچیک کوچیک داریم. بعدش یک امپراتوری بزرگ و قدرتمند اسلامی در هند درست میشه به نام امپراتوری گورکانیان. حالا میگیم اسلامی، در واقع یک پادشاهی از تبار مغول‌ها بودن اینها، ولی مسلمان شده. اول تیمور گورکانی در قرن 14 زد به هند، آمد تا دهلی و قتل عام و غارت و اینا، بعد برگشت. بعد از نوادگان همین تیموری که به نام بابر آمد از کابل و بعدم بر هندوستان مسلط شد دودمان گورکانیان یا امپراتوری مغولی هند رو بنیانگذاری کرد. اینا مغولان یکی از بزرگترین امپراتوری های قرون میانه حساب می شدن. از 1526 شروع کردن به حکمرانی در هند
تا 1857 همچنان یه بخش‌هایی از هند دست اینها بود. یکی از بزرگترین امپراتوری‌های تاریخ هستند. تقریبا همزمان با صفویه شروع شدن در ایران تقریبا، ولی از صفویه با دوامتر بودن و ما میدونیم صفویه امپراتوری با دوام و طولانی بود در ایران و اینکه اینا از اونا با دوامتر بودن نشون میده که همسایه قدرتمندی بودن برای صفوی‌ها. بیش از 300 سال حکومت کردن. الان چیزی که خیلی ازشون میشناسیم و به یادگار مونده آثار هنری و معماری و تاریخی و اینهاست، مثل تاج محل. ولی خب این مال یه دورشونه. خیلی امپراتوری جالبی بودن و خیلی هم زبان فارسی رو ترویج داد. کلا میدونیم دیگه مشارکت هندی ها در غنی کردن ادبیات فارسی کم نبوده. ما شاعرای بزرگی داشتیم پارسیگو هندی، بزرگترینشون شاید بیدل دهلوی. مخصوصا یه دوره هایی که در دربار صفوی هنرمندا و شاعرها و اینا رو خیلی تحویل نمی گرفتن، هنرمندانی از ایران رفتن به هند، هم شاعران هم نقاشان و اینا. این اکبرشاهی که گفتیم از شاهان نمونه روزگاره، ایشون به خیلی چیزا معروفه، از جمله اینکه مثلا شایسته سالاری و کارو به فامیلاش نده و یه دورانی دعوت میکرده علمای دینهای مختلف بیان با هم گفتگو کنن و امپراتوری مسلمونی بوده ولی جزیه گرفتن رو قطع کرده بوده. جزیه پولی بوده که میگفتن غیر مسلمونا باید به حکومت اسلامی که داره بهشون حکومت میکنه پول بدن. اینو ورداشته بوده. خودش خیلی طرفدار و اسپانسر کارهای هنری بوده، معماری و نقاشی و شعر و یکی از بزرگترین فرمانروایان تاریخ هند. عموما هم من دیدم که خب خوشنامه، نه که بعد ازش نمیگن که قطعا هست و میگن، ولی اکبر the great، اکبر کبیر احتمالاً از نظر سیاسی و فرهنگی دوران درخشانی رو در هند حکومت کرده. کجاها اینا حکومت کردن؟ تا آخر قرن 17 گورکانیان به جز در جنوب هند بقیه هند رو داشتن. یک دوران اوجی داشتن، اوج ثروت و شکوهشون بود. یک سازمان نسبتاً کارآمد متمرکزی بود، سازمان وسیعی بود، هم پول زیاد داشتن هم پرسنل زیاد داشتن. در ارتباطهای تجاری و فرهنگی با دنیای خارج موفق بودن. قرنهای 16 و 17 سازمانهای تجاری اروپایی و غیر اروپایی البته درست شدن در شبه قاره هند، بیشتر واسه این که بیان تجارت کنن. تجارتشون هم عمدتاً این بود که از هند مواد ارزون بخرن ببرن اروپا. ولی خب این تجارت اون موقع ها شروع شد و حالا بعدا میبینیم چه نقشی هم داشت در شکل دادن به تاریخ هند از اونجا به بعد، تاریخ دوره مدرن هند. در قرن 17 3 تا امپراتور بزرگ داشتن مغول ها، ایشون و ایشون و ایشون. مخصوصا دوران سلطنت جهانگیر و شاه جهان، چون ثبات سیاسی و فعالیت‌های اقتصادی سریع و اینا بود، خیلی دوران مورد توجهی بود. از نظر فرهنگی هم نقاشی، معماری، آثار باشکوهی اون موقع درست شد. زمان اورنگزیب دیگه اوج بزرگی امپراتوری بود از نظر وسعت. البته پادشاه خوشنامی ایشون نیست، ولی پادشاهی امپراتوری خیلی وسیعیه. درباره چه دوره‌ای داریم حرف میزنیم؟ باز دوباره ببینیم اون موقعی که داریم میگیم ایران چه خبره. قرن 17 ایران سالهای 1600 با شاه عباس شروع میشه، یعنی اوج اقتدار صفویه هم هست. بعضی از مورخا اصلا میگن هندیا در قرن 17 نگاهشون به تجارت بازتر شد تحت تأثیر ایرانیان صفوی که اینا سنت قوی تری داشتن در ترکیب قدرت سیاسی و تجارت. کلاً هم مغول‌ها، گورکانیان، صفویه و عثمانی، اینا به 3 تا امپراتوری مسلمان همسایه که قدرتمند بودن در دنیای اون روز معروف بودن به گان پاودر امپایرز، به خاطر تکیهشون روی توپ و باروت و اینا احتمالاً. من دقیق نمیدونم واسش چرا، ولی معروفن، به این خیلی معروف بودن و نمیدونم حالا تفاوتش با بقیه چی کار میکردن. ولی اینطوری نیست که حالا بگیم اینا یک اتحاد قوی داشتن. ما میدونیم جنگ و درگیری بینشون خیلی زیاد بوده. درباره ایران و عثمانی حالا جاهای دیگه گفتیم. بین ایران و هند و گورکانیان و صفویان دعوا عمدتاً سر قندهار بوده. قندهار یک موقعیت ممتازی داشته برای تجارت
و دست به دست می شده بین ایران و هند، دست به دست می شده، محل دعوا بوده. درباره این جنگاشون و این درگیری‌های مرزی و اینا توی ویدیوهای قرن‌های 16 و 17 و 18 خود مفصل‌تر صحبت کردیم. خلاصش ولی این که در بیشتر دوره گورکانیان بین ایران و هند روابط تجاری و فرهنگی برقرار بود. هم اون ماجرای شاعران و نقاشان و اینها رو، هم ماجرای تجارت رو از مسیر قندهار و هم تجارت از دریا رو. بعدن که پرتغالی ها آمدن به خلیج فارس، به کمک کشتی های بهتری که اونا داشتن یه مسیر راحت‌تر دریایی هم برقرار شد از خلیج فارس بین ایران و هند. البته خب حکومت مغولان هند هم، امپراتوری گورکانی هم مثل هر حکومت دیگری بالاخره دوران افول شروع شد. یه نقطه مهم هم تو اون سرازیریشون حمله نادرشاه بود، حمله و کشتار و به غنیمت بردن خزانه هند ثروتمند اون روز. اون هم نه یک بار و نه دو بار و البته واقعا کار گورکانیان رو تمام نکرد، ولی ضربه های خیلی اساسی بهشون زد. ضعیف شده بودن، ضعیفتر هم شدن، ولی همچنان حکومتشون ادامه داشت. جمع نشد، تو سرپاینی افتاد در قرن 18 ولی جمع نشد تا میانه قرن 19 که جمع شد و اختیار هند، اختیار اداره هند کامل افتاد دست بریتانیایی‌ها. بریتانیا کجا آمد این وسط؟ اینم واقعا داستان عجیبی از دنیای گذشته. بریم چند دقیقه صحبت کنیم درباره فرمانروایی راج‌ها، فرمانروایی بریتانیا در هند. بریتانیایی‌ها اولین اروپایی‌هایی نبودن که به هند رسیدن. اول از همه پرتغالیا آمدن. از اواخر قرن 15 از جنوب غربی هند دریانوردای پرتغالی آمدن. بعد هم کم کم اروپایی‌های دیگه به همین ترتیبی که می‌بینی، آلمانیا، دانمارکیا، فرانسویا و البته انگلیسی‌ها. برای چی آمدن؟ برای بیزنس. اول برای تجارت. همین تجارت هم بود که نهایتاً کار رو کشید به اشغال. هند پنبه داشت، ابریشم داشت، ادویه داشت، ارزون و همه اینا رو می‌خواستن و سر همینم با هم درگیر شدن. می‌زدن کشتی‌های همدیگه رو می‌زدن، غرق می‌کردن، راه همدیگه رو می‌بستن. دور مراکز تجاریشون استحکامات قوی درست می‌کردن، چون اون چیزی که از هند می‌خواستن ببرن و میتونستن ببرن خیلی براشون ارزشمند بود. و البته بجز با همدیگه طبیعتاً با مردم محلی هند هم درگیر می‌شدن. مخصوصاً اوضاع وقتی بدتر شد که اینا داشتن قدرتمندتر می‌شدن، امپراتوری مغول‌های گورکانی هم داشت ضعیف‌تر می‌شد. آخرین امپراتوری قوی اینا همین اورنگزیب بود. ایشون که مرد دیگه زمیندارای محلی و قدرت‌های منطقه‌ای و اینا هر کدوم شاخی بودن. ما دیگه تو این دوره باید فراموش کنیم حکومت مرکزی گورکانیان رو. همچین خبری در هند نیست. اوضاع مناطق مختلف بر حسب قدرت فرمانروای محلیشون باید توضیح داده بشه. یه چیز دیگه هم که اینجا باید حواسمون باید باشه بهش، کمپانی هند شرقی بریتانیا است. کی درست شد؟ 1600. 1600 چه سالیه؟ 1600 ما الان ویدیوهای بی پلاس رو دیده باشیم یادمونه 1600 چه اتفاقایی افتاده. 1600 سالیه که شاه عباس اصفهان رو ساخت. 1600 سالیه که انگلیسی‌ها رفتن در آمریکا اولین ستلمنت ها رو درست کردن در آمریکای شمالی. 250 سال هنوز مونده به جنگ‌های تریاک برسیم به اینکه آمریکایی‌ها برن ژاپن رو بگیرن. 1600 یک سری تاجر انگلیسی جمع شدن، یه شرکتی درست کردن، بعدم یک اجازه نامه چارتری از ملکه گرفتن که تجارت با هند در انحصار اینها باشه. این شرکت یک داستان عجیبی داره. اول یه جواز 15 ساله موقت داشت، ولی کم کم تبدیل شد به موفق ترین و مهمترین و قطعاً معروف ترین شرکت سهامی انگلیس. کار مهمی که این اجازه نامه براشون کرد این بود که انحصار داد بهشون. یعنی دیگه اینا لازم نبود نگران بشن که یه تاجر انگلیسی دیگه هم بیاد اینا بخوام با اون رقابت کنن. از طرف بریتانیا اینا تنها کسی بودن که اجازه انحصاری تجارت با هند رو داشتن. حالا با بقیه اروپایی‌ها باید رقابت می‌کردن، ولی دیگه از انگلیس می‌دونستن که کسی دیگه‌ای نمیتونه بیاد. همزمان هم هست این، گفتیم با چی؟ با کم قدرت شدن نفوذ امپراتوری گورکانی. یعنی قدرت دست کیه؟ قدرت دست حکمرانان محلیه.
بهشون میگن نواب، نایب هستن اینا. و اینا اول با کمپانی منافعشون نمیخونه، درگیری دارن. مثلا سر این درگیری دارن که انگلیسی‌ها مالیات نمیدن. بعد درگیری میشن، کار به جایی نمیرسه، انگلیسی‌ها میرن سعی میکنن یه نوابی رو بیارن سر کار که باهاشون بهتر بتونن کار رو ادامه بدن. یعنی چی؟ یعنی که بتونن با هند تجارت بکنن به پایین ترین قیمت بدون دادن مالیات، به مفت منابع هند رو ببرن. درباره این کمپانی هند شرقی من کنجکاوی زیاد دارم. یعنی همین که اصلا چطوری یک شرکتی از این سر دنیا رفته حاکم شده به یک کشوری، حاکم شده، نه فقط تجارتشو گرفته، حاکم شده به یک کشور بزرگی در اون سر دنیا. این برام سواله، خیلی هم اثرگذاره، هم روی تاریخ و فرهنگ خود هند، هم تاریخ و فرهنگ بریتانیا. منتها دیگه تو این ویدیو خیلی جا نمیشه. اگر که برای شما هم جالبه، فکر میکنید که خوبه یه ویدیو دربارش بسازیم، یه کامنت یه کسی بذاره و لایکش کنید، من اونو بتونم ببینم و تصمیم بگیرم. چون موضوع زیاد داریم توی لیستمون، من ببینم که کجا خلاصه علاقمون همراستاتره، به اونم یک فکری بکنیم. یه دونه کامنت رو اگه زیاد لایک بزنیم من بتونم به اساس اون یک ارزیابی بکنم. خیلی ممنون. بگذاریم. این کمپانی هند شرقی خلاصه رقبای هلندی و پرتغالیش رو هم زد کنار، یا با زور زد کنار، یا با قدرت‌های محلی بست، یا بالاخره از طریق دیگری زد کنار. خودشون بی‌رقیب دست بالا رو گرفتن و قدرت تجاری زیاد بی‌رقیب طبعاً کم کم تبدیل شد به قدرت سیاسی. برای اینکه قدرتشون رو اعمال کنن، نیروی نظامی هم آوردن. دیگه گفتن ما روابط بین ایالت‌ها و بین این حکام محلی رو هم ما تنظیم می‌کنیم، ما اداره می‌کنیم. در نهایت هم اصلا یه قدرت سیاسی بزرگ و مهمی در منطقه درست شد به عنوان پایگاهی برای قدرت انگلستان. واقعا این عجیبه وقتی بهش فکر کنیم. هند آمریکا نیست، آفریقا نیست که بگی حالا بالاخره یه آدمایی هم اونجا زندگی میکردن، یه جوامعی هم بودن، این استعمارگرا از اروپا رفتن اشغال کردن، چیره شدن بهشون. هند گورکانی مملکت شناخته شده‌ایه، معروفه، در انگلیس معروفه به یک سرزمین عجیبی در شرق، فرهنگ باستانی و غنی و شناخته شده‌ای داره، جایی که ادویه‌ها و اجناس گرانبها ازش میاد، سرزمین ثروتمندیه. و انگلیسی‌ها به نظر میرسه نرفتن اول برای اشغال، مثل آمریکا نبود که رفته بودن اصلا یک جامعه جدید بسازن، انگیزه ترویج مسیحیت و اینا هم نداشتن، اومده بودن برای تجارت خیلی چرب و پرسود و از همون در وارد شدن و انقدر کنترلشون زیاد شد که دیگه قدرت سیاسی گرفتن. نگاهشون ولی به هندی ها و شاید به چینی ها با نگاهی که با مردم بومی آفریقا و آمریکا داشتن به نظر میاد متفاوت بود. بعد فاصله ای هم که داشتن، فاصله فنی و تکنولوژی که اینها حداقل اون اولش که رفته بودن همون 1600 و اینها، کمتر از فاصله ای که مثلا انگلیسی ها با آفریقایی ها داشتن یا بومی های آمریکا داشتن. من فکر میکنم اینا موضوعای جالبیه که باید یه خورده بهش فکر کنیم. به این سادگی نیست، یه خورده باید فکر کنیم که چطوری اینا تونستن برن همچین کاری کنن. بگذاریم اینا بمونه برای وقتی که اگر ویدیوی کمپانی هند شرقی رو ساختیم. وقتی رسیدیم به نیمه قرن 18 1764 دیگه انگلیسی ها کاملا برتری داشتن به این حاکمان محلی. همه این نواب دست نشونده بودن، به میل و منافع انگلیسی ها کار میکردن. بعد البته با اینا هم نتونستن کنار بیان، با اینا هم مشکل پیدا کردن، دیدن دست نشانده و اینا جواب نمیده، خودمون باید بشیم نواب. یک سازمان پیچیده‌ای طراحی کردن، مسئولیت‌های اجرایی تقسیم شد بین نواب محلی و کمپانی هند شرقی. منتها قدرت دست کمپانی بود دیگه، قدرت دست کمپانی بود. یعنی چی؟ یعنی مسئولیت‌های دفاعی با کمپانی بود، اداره امور مدنی با مثلا نواب محلی بود. اینا رو این تایملاینه ببینیم شاید راحت‌تر بشه دنبال کرد. امپراتوری گورکانی هنوز هست، ضعیف، قدرتش زیاد نیست، امکان اعمال قدرت نداره، ولی هنوز هست، اسمش هنوز هست. منتها مالیاتو کی داره جمع میکنه؟ کمپانی هند شرقی. مالیاتو میگیره، یه سهمی میده به امپراتور، بقیه‌اش هم میذاره جیبش.
و با استفاده از چنین سودی دیگه کمپانی از نظر مالی خودکفاست، نیازی به سرمایه‌گذاری بریتانیایی نداره، از عاملیت دیوانی کم کم میرسه به قدرت حاکمیتی، اول در بنگال بعدم در بقیه جاها. این در خود بریتانیا هم یه بحران سیاسی درست کرد. میگفتن شرکت به دولت انگلیس هم حساب پس نمیده، به سهامداراش حساب پس میده. بر همین پارلمان بریتانیا یک کمیته درست کرد، کمیته ویژه برای بررسی اقدامات کمپانی هند شرقی. از اینجاست که دیگه دولت بریتانیا، خود دولت میاد وسط. 1773 یک نفر فرماندار کل میذارن، یک دادگاه عالی در کلکته میذارن که اینا بیان فرماندار کل اداره کنه امور رو، دادگاه عالی هم به عملکرد فرماندار نظارت کنه. پس چی شد؟ یه مرور خلاصه‌ای بکنیم. یک تعدادی تاجر انگلیسی دیده بودن جنسی که تو اروپا خواهان زیاد داره رو تو هند ارزون میتونن بخرن. از سالهای 1600 و کم کمپانی هند شرقی درست کردن. اول رقبای داخلی رو زدن کنار، یعنی رقبای انگلیسی رو زدن کنار، بعد بقیه اروپایی‌ها رو زدن کنار، بعد قدرت‌های محلی هند رو زدن کنار و اول تجارت رو، بعد کم کم قدرت سیاسی رو در هند گرفتن دست خودشون. کاری هم که اونجا میکردن کم کم عوض شد. اول یه سری محصولاتی که اونجا تولید میشد رو ارزون میخواستن بخرن، بعد شروع کردن از هندی‌ها مالیات گرفتن. بعدم که بریتانیا صنعتی و صنعتی تر شد، مواد خام میخواستن. هم مواد خام میخواستن برای ورودی صنعتشون که از هند مفت می آوردن، هم بازاری میخواستن برای فروش محصولاتشون که اونم به هند میفروختن. هند هر دوتای این نیازها رو جواب میداد. با مواد خام هندی محصولات متنوعی تولید میکردن و تقریباً 40% کل اون محصولات رو به خود هندی ها میفروختن. چیزی که میبردن ادویه بود، ابریشم بود، پنبه بود، تریاک بود، چای بود، پارچه بود، ظرف و ظروف بود، صنایع دستی بود، همه چیزایی که ارزون درست میشد در هند، ماشینالات و پارچه و کالاهای مصرفی و کالاهای لوکس و البته سلاح و مهمات و اینها به هند می آوردن. سلاح و مهمات برای چی به هند می فروختن؟ برای اینکه ارتشی از هندی ها رو تجهیز کنن. برای چه جنگی؟ برای جنگایی که بریتانیا داشت در سرتاسر دنیا. برای همینه که در قرنهای بعدم شما رد سربازای هندی رو میبینی که اول ویدیو گفتم 1 میلیون نفر سرباز هندی در جنگ جهانی اول شرکت کردن. 2.5 میلیون نفر سرباز هندی در جنگ جهانی دوم شرکت کردند. در جنگ بوئر کلی سرباز هندی بودن. در ایران کلی سرباز هندی بودن در جنوب برای محافظت از منافع بریتانیا. یعنی از همه نظر برای بریتانیا سود بود این رابطه واقعا. بر همینم خیلی متهم این شرکت به غارت منابع هند و به سیاست‌های استعماری. دیگه از این استعماری تر دیگه نمیشه دیگه. بعدم دیگه از وسطای قرن 19 خود دولت انگلیس، خود دولت، نه کمپانی هند شرقی، خود دولت انگلیس کنترل هند رو میگیره دستش و دیگه قدرت دست شرکت نیست. از کی؟ از 1858. چی میشه اینطوری میشه؟ بعد از سرکوب یه قیامی که الان معروف به اولین جنگ‌های استقلال هند. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما اینطوری نبود که جامعه هند کاری به این کارا نداشته باشه. از همون اول هم مخالفت بود و مقاومت بود در برابر انگلیسی ها. اولین خیزش مال همون 1857 1857 زمان ناصرالدین شاه، کمی بعد از جنگ‌های تریاک در چینه. چرا خیزش؟ چرا قیام؟ به استقلال می‌خواستن، استقلال کامل می‌خواستن. اول یه سری سربازا شورش کردن، بعد مردم پیوستن بهشون. یک بهادر شاهی بود، 82 سالش بود اون موقع، ماه به ماه از دولت حقوق میگرفت. گفتم دولت بریتانیا مالیات جمع میکرد، یه پولی به شاه میداد. اینا شورش کردن، سربازا و مردم اومدن پشتشون و گفتن شاه ما ایشونه. کم کم یه عده دیگری هم اومد و اینم شروع کرد به فرمان دادن برای رهبری قیام و اینا. بعدم گفت من چشمی به حکومت ندارم دیگه تو این سن، من میجنگم برای استقلال، بعدم میزنم کنار. نامه نوشت به 3 گروه، به زمیندارها، به سپاهیان و به صنعتگران. گفت شما جایگاهتون در این جامعه چنینه، پایگاهتون چنانه، بیاین اتحاد کنیم این انگلیسی‌ها رو بریزیم بیرون. ولی کار به جایی نرسید. کی بود این؟ همون اوائل دوره راج بود، نیمه قرن 19. کار به جایی نرسید، یعنی
یه 4 ماهی حاکم دهلی بود، ولی انگلیسی‌ها لشکرکشی کردن و سرکوب کردن و هم این قیام رو سرکوب کردن، هم حرکت‌های چریکی مبارزاتی پراکنده بعدش رو، و قیام ناموفق شد. بعد سرکوبش ملکه انگلیس گفتش که از این به بعد هند دیگه یک بخشی از امپراتوری بریتانیاست. یک سیستمی برای اداره هند درست کردن، یک وزیر کابینه داره، وزیر خارجه هندوستان، یک شورای قانونی هم درست کردن. اون شورای از این به این دستور میده، فرماندار کل داره هندوستان، نایب السلطنه داره، یه سیستمی درست کردن. خلاصه دیگه یه بیانیه سلطنتی هم دادن به مردم هند که ملکه ویکتوریا به مردم هند قول میده که طبق قوانین بریتانیا اینا هم میتونن از خدمات عمومی بهره مند بشن. حقوق شاهزادگان بومی هندوستان رو هم بهش احترام میذاریم، دیگه زمینهای اینا رو هم مصادره نمی کنیم، به عقاید مذهبی مردم هم احترام میذاریم، به مردم هندوستان هم اجازه میدیم که در خدمات اجتماعی، امور اجتماعی مشارکت کنن. حالا دقیقاً چطوری و اینا نمیدونم، ولی خیلی بازیشون نمیدارن طبعا. سربازای بریتانیایی مثلا همچنان نسبت به سربازای بومی بیشتر شدن، زیاد شدن. توپخانه مثلا فقط دست سربازای بریتانیایی بود، ولی دیگه دولت انگلیس اداره اونجا رو کامل دست خودش گرفته بود. دهه‌های بعد از قیام دیگه میبینیم که رشد آگاهی سیاسی در مردم هست، افکار عمومی صداش بلند میشه، رهبران هندی اسمشون مطرح میشه، انجمن هند درست میشه، انجمن ملی هند درست میشه، 73 نفر نماینده هندی با کمک هم کنگره ملی هند درست میکنن، The Indian National Congress رو درست میکنن. و چند دهه بعد کم کم مهاتما گاندی، آدمی که در انگلیس حقوق خونده، در آفریقای جنوبی کار کرده، اونجا هم تجربه استعمار رو دیده، هم تجربه مقاومت رو دیده از نزدیک، 1915 برمیگرده به هند، میره در کنگره ملی و یک کمپین‌های مختلفی رو شروع میکنه، راه میندازه برای بیرون کردن انگلیسی ها از هند. کمپین‌های مختلفی داره که خیلی‌هاش موفق نیستن دیگه. کمپین مقاومت مدنی داره، راهپیمایی طولانی داره، کمپین استقلال داره، تا 1947 یعنی 2 سال بعد از اینکه جنگ جهانی دوم تموم میشه بالاخره هند مستقل میشه و خود گاندی رو هم نهایتا یک هندوی افراطی ترورش میکنه که چرا اونقدری که لازمه صفر نیستی، چرا با بقیه دینها رواداری داری، این بساط ضد خشونت چیه و این حرفا. درباره گاندی و این حرکت مبارزه خشونت پرهیزش، اثری که روی جنبش حقوق مدنی در آمریکا گذاشت، روی مبارزه ضد آپارتاید در آفریقای جنوبی گذاشت، درباره اینکه در خود هند نگاه‌ها به گاندی چی بود و چی هست، حالا بعداً باید بیشتر حرف بزنیم. یه چیزی هم که باید ازش حرف بزنیم همین کنگره هند، کنگره ملی هند یا حزب کنگره، یکی از بزرگترین احزاب سیاسی هند، یک گروهی از تحصیل کرده های هندن، عموماً از کاست های بالای هندوها، با هدف استقلال هند. گاندی، جواهرلال نهرو، اینا از رهبران کنگره بودن. بعدن هم که هند مستقل شد در 1947، اینا تونستن همین حزب کنگره با رهبری خانواده نهرو و گاندی و اینا شدن یک حزب ملی و سرشناسی، هنوزم هست و فعال هم هست. البته مثل اون اوائل استقلال حزب غالب دیگه نیست. یه خوردم کلن بحث داره، چون اینا ادعاش این بود که همه مردم رو نمایندگی میکنن حزب کنگره، ولی تو اون جامعه طبقاتی و کاستی گروهایی بودن که میگفتن شما ما رو نمایندگی نمیکنید. اینا عمدتاً حامی منافع نخبگان شهری هستن، حواسشون به مسلمونا خیلی نیست. خود مسلموناشون هم البته یک تفاوتایی داشتن که باعث میشد که نشه اینها را از نظر فرهنگی در یک دسته قرار داد، انتظاراتشون رو نمیشد تأمین کرد. و این از اون چیزایی بود که خیلی خلاصه بحث داشت، خیلی کار داشت و نهایتاً هم برد به این سمت که یک کشور جدا براشون درست کردن دیگه. یک کشور جدا برای مسلمونا درست شد به اسم پاکستان. هرچند هنوز آدمایی هستن از مسلمان‌ها که میگن که کنگره اون موقع زیادی به ملی‌گراهای هندی نزدیک بود. بگذاریم اینا داستان‌های هند قرن 20. داستان هند قرن 20 داستان اوج گرفتن مبارزه است برای استقلال از بریتانیا، داستان تشکیل کشور هند و بعداً پاکستان و بعداً بنگلادش و بعدش هم تلاش کشوری بزرگ و تاریخی و پرجمعیت
برای اینکه راه خودش رو در دنیای جدید پیدا کنه. یک کتابی ما تو پادکست بی پلاس ازش حرف زدیم به نام لحظه تأسیس هند. تو این اپیزود پادکست میتونید بشنویدش. اون یه مقدار مال همین دوره بعد از استقلاله، اینکه یک کشوری که از استعمار آمده بیرون وسط قرن 20 در دنیایی که بلوک شرق داره توش درست میشه، بلوک غرب داره درست میشه، بیشتر دنیا انواع حکومت‌های فردی و دیکتاتوری و اینها داره، چطوری تصمیم گرفت دموکراسی بشه؟ اونم توی کشوری به این بزرگی، به این پرجمعیتی، به این فقیری، به این بیسوادی که اصلا زمینه‌ای به نظر نمیرسه برای دموکراسی داشته باشه. اینا چطوری سیستم دموکراتیک درست کردن و موفقم شدن، دموکراسی درست کردن که دوام آورده. یک نگاه به تفاوت هند و پاکستان بکنیم نشون میده چقدر کار مهمی کردن در هند. تو اون اپیزود از زاویه حقوق اساسی نگاه کرده بود به این موضوع. خیلی کتاب جالبی بود، خیلی جذاب بود و با این دیدی که الان پیدا کردیم احتمالاً اون اپیزود جذابتر هم میشه. حالا درباره هند قرن 20 هم ما بعداً صحبت میکنیم و یک ویدیوی جدایی بهش میپردازیم. این یک مرور کوتاهی بود بر تاریخ هند تا تقریباً اول قرن 20.